با این لحنت، با این گستاخیت. فاتح من نمیتونم. نخند فاتح، من شوخی نمیکنم. من نمیتونم. این دیگه کی افتاده دنبالم؟ شاید مصطفی روانی. منم اگه نفهمم تو کی هستی اون موقع اسمم شیل. برو ببینم. همه میان اینجا بدی بفهمن خریدت درست چیه. فقط 15 دقیقه میتونید ببینینش. بفرمایید. مصطفی مایم عزیزم. گونه چشمات برم من. تو از کجا اومدی؟ نقشه‌های محشری دارم. آی از الان خیلی هیجان. فاتح تنها قراره تو خونه خودش را جذب کنه آبجی. کشتی رو پیدا کرده، فردا هم یه مهمونی میده. من واسه این شرکت جون گذاشتم. این 2 ماه میگی؟ فردا تو اون کشتی جمع میشیم، تو هم به نمایندگی شرکت ما میای. فهمیدی؟ اداهای مسخره رو پس منم میام اونجا مهمونی رو برات زهرمار میکنم. به من میگن فاتح اونها.